راستش ببینید وقتی حنا گفت خونه صوفیا بریم ما توی فکرمون سمین بود. ما فکر کردیم داریم خواستگاری سمین میایم. این چه حرفیه که میزنین؟ من که واضح بهتون گفته بودم دختر داداش رسولم رومیه. میتونید از حنا بپرسین. راستش خودتون میدونید که داداش من تحصیلات عالیه داره، پس همسرش هم باید در سطح خودش باشه، مگه نه؟ در ضمن دخترتون که هنوز خیلی کوچیکه، الان که وقت درس خوندنشه. شما چرا اینقدر میخواین زود ازدواج کنید؟ ببینید من اصلا نمیخواستم که دخترتون رو ناراحت کنم، اما ما برای سمین اومده بودیم، پس لطفاً خواهش میکنم که شما هم به این موضوع فکر بکنید. ازمون ناراحت نباشین. سمین دخترم که با حمزه نام زده، با پسر من حمزه. چی گفتی؟ یه بار دیگه تکرار کن حرفتو. هم دارم به ایشون میگم که سمین و حمزه از بچگی نام زدن، مگه نه؟ خودتون میتونید. نه خیر، به هیچ وجه. عروس حمزه که حالی من میشه انشالله. ها رومی آی تو کجا میری نوچه شهناز؟ تو چی کار کردی دختر؟ چی کار کردی؟ داره خون میاد. تو بشین من میرم پماد بیارم. حاله پماد سوختگی بیار، برای سوختگی دیگه نه؟ جلوم گم شو برو وگرنه من. ببین اون دیگه تقصیر من نبود، باور کن. تو مادرت با هم نقشه کشیدی که منو تحقیر و بی‌آبرو کنی. رومی حق نداری راجع به مادر من اینجوری حرف بزنی. ما تو رو زنمو ببینین این چه شده، این کاراتو نکن رومی. وای خدا این همه خون دستت چی شده؟ بیا اینجا بشین. وای خدا اینها شاوردم. زنمو شما برین اونور من انجام میدم. زنمو برش کنین، این بیچاره تقصیری نداره. آروم باشین لطفا. زنمو همش تقصیر اینه. حتی اگه نخوادم بازم تقصیر اینه. اینطور نیست زنمو، این تقصیری نداره. چیه؟ اینجا چه خبره؟ همون جون من کاری نکردم. نمیدونم چرا سلامو کتکم میزنه. تو برو عقب. من اینو زنده نمیذارم. ولش کنین، تو رو زنده‌اش نمیذارم. بلند کنی. تو عقلتو از دست دادی؟ من عقلمو از دست دادم، دیوونه شدم. من اینو زنده نمیذارم، من اینو میکشم. اینو با خودت ببر، از اینجا ببر. زنمو بیاین با من بریم لطفاً، خواهش میکنم بیاین. چی شده دخترم؟ ها؟ دستت چطور زخمی شده؟ پاشو دستت چطور زخمی شده؟ بس ناراحت نباش، بشین. بیا، نمیشه، چیزیت نمیشه، زود خوب میشی. چیزیت نیست. من که امروز هیچ کاری نکرده بودم، بازم منو کتک زدن. من که تقصیری نداشتم. یالا بیا اینجا وایستا. دستاتو بالا کن، دستاتو بالا کن. تا وقتی عصبانیتم ازت تموم نشده همینجا وای میستی، فهمیدی؟ نبینم پایین بیای. خستم کردی، قشنگ بلای جونم شدی. دستات بالا باشه. امروز من تقصیری نداشتم. من فکر همه جاشو کردم. مامان بزرگ خیلی منو دوست داره و اون از این وصلت قلباً خوشحال نیست. وقتی تو رو ببینه مطمئن باش ازت خوشش میاد. تو فقط باید خیالش رو راحت کنی. اون دیگه خودش حواسش هست.
یعنی چی؟ خورم تو با دیدن مامان بزرگم مخالفت میکنی؟ اصلا چی میخوای؟ خب کجا میخوای ببینیش؟ مامان بزرگ از خونه بیرون نمیاد. منم نمیتونم توی خونه صدات بزنم. آره تلفنی میتونی حرف بزنی ولی مامان بزرگ راضی نمیشه. ببین خورم، امشب همه چیو به مامان بزرگم میگم. باشه؟ بیشتر از این نمیتونم ازش مخفی کنم. تو فقط آمادگی خودتو داشته باش. بلند بگو تا ما هم بشنویم جریان چیه. تو آمادگیشو پیدا بکن. شفق 1 شفق 2 واسه این که کسی نفهمه اینطور نامگذاری کردی؟ نزنم. پس درسای عملی تو اینطوری انجام دادی. ملاقاتم میکردیم؟ نزنم شما اشتباه فهمیدین. برعکس من در موردت خیلی درست فکر میکردم، اما اصلا اینطور نبوده حاله جون. راستش دلم میخواد که جلوی رسول همه گنگکاریاتو آشکار کنم و بهش همه چیو بگم، اما عقلم میگه همچین کاری نکنم. پس تو بگو حرف دلمو گوش کنم یا عقلمو؟ عقلتونو. احمق. چه خربزه رو با چاقو ببری چه خربزه رو با اره ببری نتیجهش یکی میشه. به هر حال فردا صبح در موردش مفصل حرف میزنیم. الان تو برو قشنگ استراحت کن، خوابای خوب ببینی. تو قراره با نوید ازدواج کنی، فهمیدی؟ زنم و گوشیم. آها گوشیت؟ تو فکر کردی من دوباره این گوشی رو بهت میدم؟ ها؟ گم شو! بازم همون دروغ. با اینکه هممون خیلی تلاش کردیم اما نتونستیم دروغ گفتنشو کنار بذاریم با وجود این همه ناز و توجه و محبت و دروغ؟ آره دروغ. ببین وقتی کسی به دزدی عادت داشته باشه، حتی اگه میلیاردرم باشه، بازم نمیتونه عادت دزدیشو کنار بذاره. و نه تنها دروغ، بلکه حرفای اشتباه، کارای دغل‌بازی. چهره مظلوم داره مگه نه؟ مشکل همینجاست. پس اگه اون دختر خیلی بدیه، چرا میخواین اونو عروستون کنی؟ من به حرف خورم گوش دادم چون هیچ عجله‌ای نداشتم. اون گفت که اول خونه بگیره، یه کار خوب پیدا کنه، بعدش از من خواستگاری میکنه. ولی من دیگه نمیتونم صبر کنم. همه اینا رو خورم بهت گفته؟ خاله شما لطفاً از مامان بزرگم منو خواستگاری کنین. عروسی رو هر وقت خودتون بخواین، یعنی هر وقت خورم بخواد. شفق تو یه چیزی بگو، خودت که مشکلات منو میدونی. بس اون پسر خورم بود، همونی که خیلی دوست داشت، همونی که ازت زمان خواسته بود، همونی که ازت قول گرفته بود که نباید به کسی بگی. آره دیگه، وگرنه از اول بهت میگفتم. تو اصلا میدونی پیش کی داری التماس میکنی؟ این شفق نامزد خرمه.
شما چرا این حرفا رو به من میزنی؟ اونجوری که بهت زنگ میزد و به تو فشار می آورد، راستش من خیلی دلم برات سوخت. آدما بالاخره یه سری مشکلات خودشونو دارن و الان بعد دیدنت بیشتر ازت خوشم اومد. باور کن خیلی دلم واسط میسوزه که چطور دروغ یه دختر تو رو به این حال روز انداخته. تو اگه بخوای میتونی صداقت حرفامو از هر کسی بپرسی. بالاخره زندگیه دیگه. گاهی پیش میاد که آدم وقتی توی گودال میفته اون وقت میفهمه اون چقدر عمیق بوده. من میخواستم بگم چایی بخوری، اما اگه کسی بیاد نمیدونم چی باید بهش بگم. لطفاً. چشم. و گوش کن. این فریب و تجربه بدون توی زندگیت موفق شو پسر خوب. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خاله حرف منو گوش بدین. باز حرف میگی خونه من من هیچی رو میدونستم. قسم میخورم. شفق تو بگو. باور کنین من هیچی نمیدونستم. چرا نمیدونستی ها؟ چیه؟ آموزشگاه میری برای درس خوندن یا داستان گفتن؟ تو چه جور دختری هستی؟ نمیدونم مادرت چطوری بوده. سنموت رفتار خیلی درستی باهات داشته. باید افسارتو دستش میگرفته. تو خیلی بی‌حیایی. با اون زبونت خودت میگی که منو عروس خودت کن. من تو رو عروس خودم کنم. برو بیرون. از اینجا گم شو. خورم ببینین چی داره میگه. بهت داره تهمت میزنه، داره دروغ میگه. نمیدونم این حرفا رو از کجا آورده. مگه چی بهتون گفته؟ خورم این میگه که تو بهش قول ازدواج دادی. این داره دروغ میگه مگه نه؟ گریه نکن عزیزم، آروم باش. نتونستی تحمل کنی؟ تو از من مخفی کردی که تو شفق به من دروغ گفتی. چی؟ به من میگی دروغگو؟ تو به من میگی دروغگو؟ در اصل دروغگو تویی. به من میگفت زنمون بهم ظلم میکنه، زندگی رو برام جهنم کرده، میخواد منو بکشه. نمیدونم اینو میخواد به عقده یه عوضی در بیاره. همش این حرفا رو میزدی. واقعیت اینه که مامان این همه ما رو فریب داده. من هیچ دروغی نگفتم شفق. تو که میدونی. چرا از اون میپرسی شفق؟ من بهت میگم. من همین الان از پیش زنموش اومدم. زنمو؟ آره زنموت. مامان این همه خونوادش دروغگوان. زنموش اول خودشو به جای مادر بزرگش جا زد. شفق تو میدونی این قراره با کی ازدواج کنه؟ با پسرموش. اون قراره به زودی از خارج بیاد. امروز خود زنموش بهم گفت. نه من با اون ازدواج نمی کنم. من قراره با نوید ازدواج کنم. دروغ نگو. الان و همین لحظه از اینجا برو. دیگه با شفق یا با هیچ کدوممون هیچ ارتباطی نداره. از اینجا برو. از اینجا برو. دیگه به اندازه کافی دروغ گفتی. برو گفتم.